در سال 1756 جنگی در اروپا آغاز شد که به عقیده اکثر تاریخ‌دان‌ها میتونیم به اون جنگ جهانی اول بگیم، به این دلیل که مهمترین ممالک اون زمان رو درگیر کرد، در کل جهان گسترده بود ولی کمتر در مورد اون صحبت شده. به خاطر همین اگر اون رو جنگ جهانی صفر یا جنگ جهانی گم شده بنامیم نام اشتباهی نیست. با ما همراه باشید تا در این قسمت در روبروی قصر ویلهلمستال در مورد جنگ جهانی گم شده صحبت کنیم. قصر ویلهلمستال در روستای کالدن و در نزدیکی شهر کاسل در میانه آلمان ساخته شده و این قصر متعلق به امپراتوران پروسه و یکی از نمونه‌های کم نظیر از معماری روکوکوه. اگر تا اینجا با ما و گلنز چنل همراه بوده باشین میدونین که ما یک قسمت در مورد امپراتوران پروس و نقششون در شکلگیری آلمان کنونی صحبت کردیم و همچنین در 3 قسمت در مورد معماری روکوکو و به خصوص با تاکید بر معماری روکوکو در آلمان صحبت کردیم. اما ارتباط این قصر با جنگ هایی که در موردشون صحبت کردم چیه؟ جنگ هایی که به اون عنوان جنگ جهانی گم شده دادم در تاریخ به جنگ‌های 7 ساله مربوطن و این نقطه‌ایه که نبرد نهایی یا به اصطلاح دقیق‌تر یکی از نبردهای نهایی این جنگ در این مکان اتفاق افتاده و سرنوشت اون جنگ و سرنوشت اون جنگ‌های جهانی به عبارت بهتر در این مکان بوده که تعیین شده. اولین نکته‌ای که باید توضیح بدیم اینه که چرا معتقدیم که جنگ‌های 7 ساله میتونه به عنوان اولین جنگ جهانی در نظر گرفته بشه. توی مدت جنگ‌های 7 ساله نبردها و درگیری‌های نظامی در سرتاسر جهان اتفاق افتاده. برای مثال در قاره امریکا جنگ داشتیم، در اروپا در چندین نقطه مختلف جنگ اتفاق افتاده، در افریقا در سواحل غربی افریقا جنگ اتفاق افتاده، در فیلیپین، در هند و در بسیاری از جزایر کوچیک اقیانوس آرام و اقیانوس اطلس هم جنگ اتفاق افتاده. به اینها میتونیم نواحی از آمریکای مرکزی رو هم اضافه بکنیم. در واقع وسعت جغرافیاییش برای چیزی به اسم جنگ تا اون زمان کاملا نو بوده و پیش از اون جنگی نداشتیم که تا این حد وسیع بوده باشه. اما این جنگ بین چه کسانی اتفاق افتاده؟ این جنگ در واقع نبرد اصلیش میان انگلستان و فرانسه بوده که اینها در این کشمکش در واقع متحدانی هم داشتن. به طور مشخص میتونیم بگیم که در طی این جنگ روسیه یا امپراتوری روسیه، تزارهای روسیه با فرانسه متحد شده بودند و فرانسه با پادشاهی اتریش که در واقع بعداً هم اسپانیا به اینها منتقل شد، چون باید بدونیم که در اون زمان اسپانیا و اتریش یک پادشاه داشتن. در واقع یک سمت ماجرا رو فرانسه، روسیه و امپراتوری اتریش تشکیل میدادن و سمت دیگه ماجرا رو امپراتوری انگلستان و پروسی ها و امپراتوری پروس تشکیل میدادن و به این شکل جنگ میان این دو جناح در جریان بود.
جنگ‌های 7 ساله از سال 1756 شروع میشن، اما برای اینکه متوجه بشیم دلیلش چی بوده باید تقریباً 16 سال به عقب‌تر بریم. در سال 1740 امپراتوری اتریش که در واقع امپراتوری مقدس روم بوده از دنیا میره. چارلز ششم یک پادشاه یا امپراتور قدرتمند بوده که از قضا هیچ فرزند مذکری نداشته که بتونه به عنوان جانشین معرفی بکنه. ما بارها در چندین قسمت اشاره کردیم که در این سالها امپراتوری مقدس روم در نواحی سرزمینی آلمان امروزی در واقع یک حکومتی رو تشکیل داده بود که به معنای واقعی حکومت یک پارچه‌ای نبود و از حکومت‌های محلی کوچک تشکیل شده بود که همه اینها تحت لوای امپراتوری مقدس روم بودند که هولوش 300 سال خانواده هابسبورگ که در اتریش حکم فرمانی می‌کردن این لقب رو در دست داشتن و در واقع قدرت خودشون رو از تایید کلیسای کاتولیک که در روم و در ایتالیا بوده به دست می آوردن. در واقع امپراتور اتریش 3 تا تایتل پادشاهی، 3 تا عنوان پادشاهی داشته: پادشاه اتریش، پادشاه بوهمیان که در واقع منطقه چک امروزیه، پادشاه مجارستان که این 3 عنوان پادشاهی به عنوان و به اضافه یک عنوان کلی تر که امپراتوری مقدس روم بوده. و احتمالاً میتونید تصور بکنید که زمانی که شخصی به این مهمی از دنیا میره و فرزند پسری نداره که به عنوان پادشاه منصوب بکنه، احتمالاً چه بلبشویی در دامنه امپراتوری شکل میگیره. برای اینکه بتونیم تحلیل بکنیم موقعیت رو باید به امپراتوری پروس هم اشاره بکنیم. در واقع امپراتوری که تازه به جمع امپراتوری‌های اروپایی اضافه شده و خیلی تلاش داره میکنه که خودش رو اثبات بکنه و طبیعتاً تنها راه اثبات یک کشور یا امپراتوری جنگه. این موقعیت بدون جانشین بودن امپراتوری اتریش یک موقعیت مناسبه که امپراتوری پروس که به نوعی خودش رو فرمانبردار و تابع امپراتوری مقدس روم میدونه، امپراتوری اتریش رو به چالش بکشه. در درون امپراتوری اتریش تصمیم گرفته میشه که ماریا ترزا دختر چارلز ششم به عنوان امپراتور معرفی بشه، اما پروسی‌ها این رو رد میکنن و نمیپذیرن و در عین حال هم در درون به اصطلاح مرزهای آلمان کنونی ایالت بایرن یا در واقع حکومت بایرن هم که یکی از اون حکومت‌های محلی ولی نسبتاً مهمه این رو نمیپذیره و به جمع مخالفان به اصطلاح یک امپراتوری خانوم اضافه میشه و این عملاً یک درگیری رو ایجاد میکنه. اینجا بهانه به دست پادشاهان پروس میفته. در واقع فریدریش دوم که یک پادشاه قدرتمند پروسیه این رو بهانه میکنه تا وارد بشه و یک بخشی از سرزمین از پادشاهی اتریش رو اشغال بکنه. کدوم بخش؟ پروسی‌ها به منطقه شلزین حمله میکنن و در واقع این بخش از امپراتوری اتریش رو اشغال میکنن. امپراتوری اتریش پاسخ این حمله رو باید میداده و در واقع باید تلاش میکرده تا بتونه از پیشروی بیشتر پروسی‌ها جلوگیری بکنه. پس تصمیم میگیره که در ابتدا به سراغ بایرن بره. شاهی که حاضر نشده بود امپراتوری یک امپراتور خانوم رو بپذیره، با سپاهی به اون منطقه میره و بایرن رو اشغال میکنه. اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه.
اما در اون مقطع توانایی نظامی کافی رو نداشته برای اینکه منطقه سیلیسیا رو از دست پروسی‌ها پس بگیره و تلاش میکنن در این حین و بین وارد گفتگوهای صلح بشن و موفق میشن که با پروسی‌ها یک نقطه میانه‌ای رو پیدا کنن و اون نقطه میانه اینه که پروسی‌ها میپذیرن که دختر به شارلز ششم به عنوان امپراتور در واقع به عنوان امپراتور اسمی منصوب بشه و همسرش عنوان رسمی امپراتوری رو و اداره کننده امپراتوری روم رو به عهده بگیره. در عین حال در ازای این پذیرش پروسی‌ها منطقه سیلیسیا رو در دست خودشون نگه می‌دارن. اینجا جاییه که این تقابل انگار به تعادل میرسه، اما امپراتوری اتریش هیچ موقع منطقه از دست رفته سیلیسیا رو فراموش نمی‌کنه و همیشه دنبال فرصتی که این منطقه رو مجدداً پس بگیره. در گوشه دیگه ای از اروپا دو قدرت دیگه هم با همدیگه در رقابت هستن. ما نباید فراموش کنیم که علاوه بر امپراتوری پروس و امپراتوری اتریش، فرانسه و انگلستان هم دو پادشاهی بسیار بزرگ و قدرتمند هستن و نقش مهمی بازی میکنن. به اضافه این که رقابت‌های منطقه‌ای این دو قدرت تنها در اروپا محدود نیست، بلکه در کلونی‌های دیگه، در افریقا، در هند و همچنین در آمریکا که شاید مهمترین نقطه درگیری کلونی‌های فرانسوی و انگلیسی هم این دو قدرت با همدیگه رقابت دارن و با همدیگه درگیر هستن و در واقع اینجا نقطه‌ایه که ما باید داستان درگیری فرانسه و انگلستان رو روایت بکنیم.